قصد دارم به یکی از موضوعات بسیار جالب و پر از پیچیدگی‌های سیاسی بپردازم. دونالد ترامپ پیش از اینکه به کاخ سفید راه پیدا کند و رئیس جمهور ایالات متحده شود، تصمیمات جسورانه‌ای را اتخاذ کرد که آینده سیاست جهانی را تحت تأثیر قرار داد. یکی از این تصمیمات پایان دادن به جنگ‌ها در سطح جهانی بود. اما این سوال به وجود می آید: چگونه یک تاجر مشهور و فردی که هیچ پیشینه سیاسی نداشته است می تواند به چنین قدرت نمایی در عرصه جهانی دست بزند؟ سلام دوستان عزیز. دونالد ترامپ پیش از اینکه وارد دنیای سیاست شود، یک تاجر بزرگ در صنعت املاک و ساخت و ساز بود. او با برندسازی شخصی و ایجاد یک تصویر قوی از خود در رسانه‌ها توانست نام خود را در دنیای کسب و کار به ثبت برساند. ترامپ نه تنها در ساخت برج‌های آسمان خراش در نیویورک شناخته شده بود، بلکه به دلیل شخصیت قوی و سخنان صریح خود چهره‌ای معروف در دنیای تلویزیون و رسانه‌ها نیز بود. با این حال این تجربه‌ها به او کمک کرد تا درک عمیقی از منافع اقتصادی کشورها، از جمله پیامدهای اقتصادی جنگ‌ها پیدا کند. ترامپ همواره به عنوان یک تاجر با ذهنیت ریسک پذیر شناخته می‌شد. او می‌دانست که جنگ‌ها برای اقتصاد یک کشور بسیار پرهزینه هستند. او می‌خواست ایالات متحده آمریکا از دخالت بی‌پایان در جنگ‌ها فاصله بگیرد و جای آن منافع و انرژی خود را صرف پیشرفت داخلی کند. زمانی که ترامپ به عرصه سیاست وارد شد و در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا به رقابت پرداخت، یکی از اصلی ترین شعارهای او پایان دادن به جنگ ها بود. او با صدای بلند اعلام کرد که آمریکا نباید در جنگ های بی پایان در خاورمیانه و دیگر نقاط جهان دخالت کند. این شعار برای بسیاری از مردم جذاب بود، چرا که کشورهایی مانند آمریکا و کشورهای ناتو سالها درگیر جنگ‌های سنگین در افغانستان و سوریه بودند. ترامپ این جنگ‌ها را بیفایده و هزینه بر می‌دانست. در یکی از مهمترین اظهارات انتخاباتی خود، ترامپ گفت: ما دیگر نمی‌خواهیم پلیس جهانی باشیم. چرا باید در جنگ‌هایی که هیچ ربطی به منافع ملی ما ندارند دخالت کنیم؟ چرا باید در این جنگ‌ها سرمایه گذاری کنیم؟ این اظهارات بخشی از پیام‌هایی بود که باعث شد او بسیاری از رای دهندگان آمریکایی را جذب کند. او معتقد بود که ایالات متحده آمریکا برای حفظ منافع خود باید به جای مداخله در درگیری‌های جهانی، منابعش را به تقویت زیرساخت‌ها، بهبود وضعیت اقتصادی داخلی و مقابله با تهدیدات مستقیم مانند تروریسم و تغییرات اقلیمی اختصاص دهد. یکی از دلایل اصلی که ترامپ تصمیم به پایان دادن به جنگ‌ها گرفت، افزایش هزینه‌های نظامی و اقتصادی ایالات متحده بود. جنگ‌ها، به ویژه جنگ‌های طولانی مدت در افغانستان و عراق، بخش بزرگی از بودجه دولتی را به خود اختصاص داده بودند و این مسئله باعث نارضایتی بسیاری از آمریکایی‌ها شده بود. ترامپ به دنبال استراتژی بود که در آن آمریکا درگیر جنگ‌های خارجی نخواهد شد و به جای آن می‌تواند تمرکز بیشتری بر تقویت اقتصاد داخلی و ایجاد فرصت‌های شغلی داشته باشد.
یکی از بزرگترین قدرت‌نمایی‌های ترامپ مذاکره با رهبران کشورهای قدرتمند بود. او به رهبران دیگر کشورها پیام می‌داد که ایالات متحده آماده است که از سیاست‌های جنگ طلبانه فاصله بگیرد و به جای آن به دنبال مذاکرات و حل بحران‌ها از طریق ابزارهای غیر نظامی باشد. سال 2025 فرا رسید و دنیای سیاست همچنان پر از چالش‌ها و بحران‌های جهانی است. آیا همچنان می‌توان به دنبال سیاست‌هایی مانند آنچه ترامپ به دنبال آن بوده حرکت کرد؟ آیا ممکن است که در دنیای امروزی یک کشور بزرگ مانند آمریکا تصمیم بگیرد که در درگیری‌های جهانی شرکت نکند؟ درگیری‌های جهانی را کاهش دهد و به جای آن به مسائل داخلی خود بپردازد؟